سلام. خوبه آقا نیما؟ یه توضیح بده در واقع که اینجا الان چیکار میکنی؟ من الان 9 سال تو این کشورم، 7 ماه حالا منو کردن توی زندان بدون اینکه جواب اینترویو به من بدن. زن و بچه‌م بیرونن، خودم 7 ماه کردن تو بازداشتگاه. وضعیت بسیار بد، نه نور نه آفتاب، هیچ نمیبینم. خیلی وضعیت بد. غذا غذام کفت. بعد در توی این 7 ماه چه جوابی به شما دادن در جواب نامتون هیومن رایت، یونایتد نیشن؟ کمک نکرده. از این مناطق هیچ جوابی دریافت نکردم. آقا مشتبه شما چی؟ من حدود 8 سال خورده اینجا ترجیحاتم موقعی که گرفتندم بهم گفتن آقا شما ترجیحاتت اومده هیچ چیزی بهم ندادن، هیچ مدرکی. تمام موقعی که من تمام مدارکی که تو خونه داشتم برای جمهوری اسلامی بود همه رو ازم برداشتن، بهم نمیدن. یکی وقتی من بفهمم پلیس که تو خونه هر کاری هم میکنم مدارکمو بهم نمیدن. بعضی زندان هم حالا بودن 11 ماه خورشید ندیدم. بعضی غذاشون همچین لوبیا و عدس و از این هر چیزا هستش و هیچ کم جوابی نیست. آقا رولا شما چی؟ شما اعتصابات نشکوندی؟ الان چند روزه دقیقا؟ 9 روزه. میتونی صحبت کنی یا خودم بگم؟ یه آقا رولا ما 9 ماه وارد قبرس شده، 1 ماه بیرون بوده، بعد گرفتنش اومده تو این زندان تو لارناکا اعلام رفوزی کرده، پناهندگی. هنوز 8 ماه اینجا بدون جواب. بعد 8 ماه 1 بار بردنش اینترویویی که اصلا هیچ چیزی نداره، سند قانونی نداره، یعنی همش دروغ و فرمالیته است. من اصلا محمد پناهندم تو قبرس بودن 6 سال الان اینجا. تو این 6 سال اصلا به من هیچ نامه برای اینترویو ندادن. یه روز برای عوض کردن آدرسم رفتم، من گرفتم 5 ماه گذاشتنم تو زندان. بعد 5 ماه با زور من آوردن اینترویویی که مثلا یه شخص ایرانی نشسته بود که با خود سفارت ما در تماس. یک بعد به جای اینکه اون شخصی که داره من اینترویو میکنه، این آقا ترنسلیتر اظهار نظر میکنه که آقا مثلا من دارم دروغ میگم یا راست، یعنی یه اینترویو فرمالیته. بعد اینم تازه به اون میگن جواب رد نمیدن، بعد بیرون میکنن میگن شما اینجا رد شدی، نمیدونیم چیکار کنیم. با هر یه ارگانی هم تماس میگیریم، حالا هیومن رایت، یونایتد نیشن، همشون با خود دولت قبرس توی قبرس دست به دست میدن که ما رو بیرون کنن. اینجا الان فایل من وازه، غیرقانونی تو هم خودشون هم میگن فایل وازه، ولی میگن من چرا بیرون نمیکنم، میگن قانونه.